گاهی انسان سالها تلاش میکنه احساسات واقعیشو پنهون کنه، حرفایی رو در دل نگه داره، خواسته هایی رو انکار کنه و طوری زندگی کنه که دیگران ازش انتظار دارن. اما حقیقت درون همیشه جای خودش رو نشون میده. حافظ تو این غزل از کنار رفتن همین پرده ها سخن میگه، از لحظه هایی که انسان دیگه نمیخواد اسیر تظاهر بمونه. غزلی که در ظاهر از می و مطرب و مجلس سخن میگه، اما در باطن درباره آزادی روح و صداقت دل حرف میزنه. اگر تا به حال احساس کردی بخشی از وجودت رو فقط از ترس قضاوت دیگران پنهون کردی، این غزل میتونه حرف دل شما باشه. خوش اومدی به چنل راز. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، حالی خوب و لبی خندون داشته باشی. من سکوت میکنم تا ورای تفکراتت، پشت افکار ذهنت که تا امروز به خاطرش تقلا کردی، به خاطرش ذهنتو درگیر مسائلی کردی که ریشه در رنجش‌های گذشته و ترس از آینده داشته، بتونی چند دقیقه با من همسفر باشی. من سکوت میکنم تا تو بتونی تمرکز کنی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، بریم سراغ غزل امروز. غزل 142 از حافظ شیرازی. دوستان دختر رز توبه ز مستوری کرد، شد سوی محتسب و کار به دستوری کرد. آمد از پرده به مجلس عرقش پاک کنید، تا نگویند حریفان که چرا دوری کرد. مژدگانی بده ای دل که دگر مطرب عشق، راه مستانه زد و چاره مخموری کرد. نه به 7 آب که رنگش به 100 آتش نرود، آنچه با خرقه زاهد می انگوری کرد. غنچه گلبن وصلم ز نسیمش بشکفت، مرغ خوشخوان طرب از برگ گل سوری کرد. حافظ افتادگی از دست مده زان که حسود، عرض و مال و دل و دین در سر مغروری کرد. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 6 بیتی. حافظ توی بیت اول میگه دوستان دختر رز توبه ز مستوری کرد، شد سوی محتسب و کار به دستوری کرد. توی این بیت دختر رز رو کنایه از شراب میگه شراب دیگر از پنهان بودن دست کشید و آشکار شده، تا جایی که حتی محتسب، یعنی فرد سختگیر و ظاهر پرست، هم دیگه مانع نمیشه. توی معنای عمیق‌ترش حافظ از یک حقیقتی سخن میگه که دیگه نمیشه اونو پنهون کرد. گاهی انسان اونقدر خسته میشه که تصمیم میگیره خودش باشه، حتی اگر دیگران قضاوتش کنن. آمد از پرده به مجلس عرقش پاک کنید، تا نگویند حریفان که چرا دوری کرد. معشوق یا همون شراب از پشت پرده وارد مجلس میشه و حافظ میگه که آثار هیجان و آشفتگیشو پاک کنید، اون عرقشو پاک کنید، تا دیگران درباره دوری و پنهون بودنش حرف نزنن. در حقیقت داره درباره ترس انسان از قضاوت دیگران میگه. آدم‌ها وقتی دوباره به زندگی، عشق یا شادی برمیگردن، گاهی نگران نگاه مردم میشن. بارها پیش اومده خواستی کاری انجام بدی، خواستی دستی به سر و گوش کودک درونت بکشی، یه کاری رو انجام بدی، ولی ترسیدی از قضاوت دیگران، ترسیدی و اون کار رو انجام ندادی. توی بیت سومی که میگه مژدگانی بده ای دل که دگر مطرب عشق، راه مستانه زد و چاره مخموری کرد. ای دل خبر خوش بده. مطرب عشق دوباره نغمه سرایی کرد و حال خراب عاشقان رو درمون کرده. حافظ تو این بیت عشق رو نیرویی میدونه که میتونه انسان رو از خستگی، بی‌رمقی، از اون حال بد رها کنه. گاهی فقط یک امید کوچیک کافیه تا روح انسان دوباره جون بگیره. نه به 7 آب که رنگش به 100 آتش نرود، آنچه با خرقه زاهد می انگوری کرد. حافظ میگه اثری که می بر خرقه زاهد گذاشته با هیچ چیز پاک نمیشه.
نه با آب نه حتی با آتش. اما راز اصلی این بیت انتقاد حافظ از ریاکاریه. میگه زاهدی که ادعای پاکی میکنه در باطن گرفتار هوس و تظاهره. حافظ باور داره که لکه دورویی از هر گناهی سنگین تره. قنچه گلبن وصلم ز نسیمش بشکفت، مرغ خوشخوان طرب از برگ گل سوری کرد. نسیم عشق وزید و قنچه وصال شکفته. مرغ شادی هم از برگ گل نوایی شاد ساخته و یک نوای حال خوب داره به ذهن، به گوش و به مشام میرسه. فضای این بیت پر از امید و زندگیه. بعد از روزهای سکوت و پنهونکاری حالا زمان شکفتن و آرامش رسیده. حافظ افتادگی از دست مده زان که حسود، ارز و مال و دل و دین در سر مغروری کرد. توی بیت آخره حافظ یک نصیحت عمیق داره و میگه فروتنی تو از دست نده، چون انسان مغرور ممکنه همه چیزو از دست بده، آبرو، مال، دل، حتی ایمانشو. این بیت خلاصه ی حکمت حافظه، اینکه غرور آروم آروم انسان رو از درون خالی میکنه. پیام کلی که دستگیرم میشه تو این غزل درباره خسته شدن انسان از تظاهر با ماسک زندگی کردنه، یکی دیگه بودنه و بعضی موقع میبینیم چقدر خسته کننده شده. حافظ میگه آدم نمیتونه تا همیشه احساسات واقعی، حقیقت درون و خواسته های قلبیشو پنهون کنه. روزی میرسه که روح انسان آزادی رو طلب میکنه. در دنیای امروز خیلی ها پشت لبخندهای مصنوعی و ظاهر آرامششون پنهون شدن. بعضی ها از ترس قضاوت شدن خود واقعیشون زندگی نمی کنن. اما حافظ یادآوری میکنه که زندگی واقعی زمانی آغاز میشه که انسان با خودش صادق باشه. پیام دیگه غزل هشدار درباره غروره. حافظ میگه آدم مغرور آروم آروم همه چیزشو میبازه، چون غرور چشم انسانو به حقیقت میبنده. راز پنهون این غزل شاید این باشه: آرامش واقعی نه در تایید مردم، بلکه در صداقت با خویشتن پیدا میشه. و اگر نیتی داشتی که برای شنیدنش اومدی اینجا فال تو بشنوی، این غزل نشونه پایان یک دوره سنگین و پنهون در زندگیته. اگه مدتیه که احساس میکنی خسته و خاموش یا دور از خود واقعی شدی، حافظ نوید تغییر میده. به نظر میرسه اتفاقی در راهه که دوباره شور و امید به دل تو بازگرده. ممکنه دیداری، خبری یا حتی یک تصمیم مهم مسیر فکری و احساسی تو عوض کنه. این غزل میگه بیش از حد نگران نگاه دیگران نباش. بعضی آدما همیشه قضاوت میکنن، اما مهم اینه که قلب تو با حقیقت خودش در صلح باشه. این فعال، این پیام نشونه از آشکار شدن حقیقته. چیزی که پنهان مونده کم کم روشن میشه و ابهامی از زندگی تو کنار میره. اما حافظ یک هشدار هم داره: اگر در دل کینه، غرور، لجاجتی داری رهاش کن، چون بعضی درهای زندگی فقط با فروتنی باز میشه. این غزل نوید باز شدن گره ها و بازگشت آرامشو داره، مثل غنچه‌ای که بعد از سرمای طولانی آروم آروم شکوفه میزنه. حافظ تو این غزل فقط از شراب و مطرب سخن نگفته، از انسانی گفت که میخواد خودش باشه، بی اون که اسیر ترس و تظاهر یا غرور باشه. شاید به همین دلیله که شعر حافظ بعد از قرنها هنوز تازه و زنده است، چون حرفی میزنه که هر انسانی توی بخشی از زندگیشون رو لمسش کرده. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی و خوندن کامنت های شما به من انرژی میده. اینو از من دریغش نکنین و با به اشتراک گذاشتن این ویدیو و سابسکرایب کردن چنل به من انرژی میدید. پوینده باشی و پایدار.